اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا زلزلت الارض زلزالها. هنگامی که زمین با شدیدترین لرزه هایش به لرزه درآید. و اخرجت الارض اثقالها. و زمین بارهای سنگینش را بیرون ریزد. و قال الانسان ما لها. و انسان گوید آن را چه شده است؟ یومئذ تحدث اخبارها. در آن روز زمین تمام خبرهایش را بازگو می کند. بأن ربك اوحى لها. زیرا که پروردگارت به او چنین وحی و حکم کرده است. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم. در آن روز مردم پراکنده باز می‌گردند تا اعمالشان به آنها نشان داده شود. فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره. پس هر کس به اندازه ذره‌ای کار نیک انجام داده باشد پاداش آن را می‌بیند. و من یعمل مثقال ذرة شرا یره. و هر کس به اندازه ذره‌ای کار بد کرده باشد کیفر آن را می‌بیند.